در زمان شاه به جرم تبلیغ علیه نظام شاهنشاهی محاکمه و زندانی شد. آقای عبدالعلی بازرگان علاوه بر فعالیت در زمینه‌های سیاسی، در زمینه اسلام شناسی و قرآن شناسی نیز دارای تحقیقات و تألیفات متعددی است که از دید نوگرایانه با توجه به حقوق بشر و دموکراسی مسائل دینی را بررسی می‌کنند. مهندس بازرگان. به نام آنکه سبزی عالم و آدم از اوست. با سلام و سپاس خدمت حضار ارجمند و همه شما سبز باورانی که دعوت این فراخوان رو اجابت کردید و در این جلسه تشریف آوردید. معمولاً رسم و معمول در چنین جلساتی تشکر و سپاسگزاری و امتنان از کسانی است که حضور یافتند از ناحیه خانواده یا صاحبان مجلس، ولی در واقع صاحب مجلس خود شما هستید. تعلقی به خانواده و شخص خاصی نداره. جنبش سبز ایران، دانشجویان، جوانان، ابتکار و ایده و هنر و همت این مراسم رو اونها به عهده داشتن. بنابراین جلسه متعلق به خودتون هست. عنوانی که برای این جلسه انتخاب کردن و همزمان در 16 شهر برگزار شده، جنبش سبز ایران، اخلاق و قدرت سیاسی است. علت انتخاب این ایده احساس خطر عظیم و نگرانی بزرگی است که ملت ما از بحران بزرگ اخلاقی که دامنگیر دولت مردانمون شده به وجود آمده. اگر در دنیای غرب، به خصوص در امریکا، به عنوان بزرگترین نظام سرمایه‌داری جهان، بحران اقتصادی موجب شگفتی و تعجب همه شده و این بحران اقتصادی رو ناشی از نابسامانی‌های اقتصادی و بی‌عدالتی‌های در توزیع ثروت در جامعه تلقی می‌کنند، در پرمدعاترین نظام مدعی دینداری و اخلاق، بحران عظیم اخلاقی باعث شگفتی است. اگر در بزرگترین نظام سرمایه‌داری بحران اقتصادی باعث بی‌آبرویی، در بزرگترین و پرمدعاترین نظام مدعی اخلاق این فاجعه شکست اخلاقی جای سوال داره. وقتی که امام جمعه شهر شهره به ادب و شعر یعنی شیراز صریحا در نماز جمعه وحدت آفرین یا وحشت آفرین اعلام میکنه که دستگیر نکنید، بکشید حتما، اونم خطاب به تودای مردم، این حکایت از یک فاجعه اخلاقی میکنه. وقتی امام جمعه شهر مشهد، شهری که مردم به طور طبیعی با اون امامش ایرانی ها یک پیوندی پیدا کردن، به طوری که حتی خاندان سلطنت هم اسم فرزندانشون رو محمد رضا، علی رضا، نمیدونم حمید رضا، در چنین شهری وقتی او مردم و طاغی و یاغی و باغی و نمیدونم مفسد و محارب تلقی میکنه و همه رو تشویق میکنه به کشتن، این حکایت از یک بحران اخلاقی میکنه. وقتی که ستاد مرکزی ائمه جمعه به صورت بخشنامه‌ای به همه ائمه جمعه
فرمان میدن که همزمان در همه مملکت تشویق به برادرکشی کنند، اینا بحران اخلاقی است. وقتی که نمایندگان مجلس لایحه دو فوریتی به مجلس میدن که 21 روز از زمان دستگیری تا اعدام زیاده، اینو 5 روزش بکنیم، شوق و اشتیاق دارن برای هرچه بیشتر و سریعتر خونریزی، این دلالت از یک بحران اخلاقی میکنه. وقتی که رئیس قوه قضاییه صریحا میگه همه اون کسانی که در این تظاهرات شرکت کردن عکس میگیرن، همشون باید دستگیر بشن و برنامه ریزی میکنن بگیرن، یه مسئله ای که در ابتدایی ترین کشورهای افریقایی هم این حداقل حقوق انسانی رعایت میشه، همه اینا یه علامت خطره. وقتی که دستگاه های اطلاعاتی میرن همسرا رو میگیرن، دختران یه خانواده رو میگیرن جلو چشم پدرها ساعت 1:30 شب و نوه ها رو میبرند برای اینکه تحت فشار قرار بدند و اون چیزایی که میخوان دیکته بکنند اونا انجام بدن، نمونهش آقای مهندس توسلی و دیگران، اینا دلالت از یک فاجعه اخلاقی میکنه. و این چنینه که مشکل اساسی جامعه ما این بحرانی است که دامنگیر حاکمیت ما شده و مشکل اساسی ما در واقع مواجه شدن ما با یه نظامی است که بدترین بد اخلاقی ها و بی اخلاقی ها رو با ریاکاری مرتکب میشه. زوال ارزش های دینی مطرح هستش در یک دینی که پیامبرش موصوف به رحمتن للعالمین هست و خداوند میگه انکل علا خلق عظیم، تو بر اخلاق عظیمی تکیه داری و رسالتشو به عنوان اتمام مکارم اخلاقی معرفی کرده، بدترین بد اخلاقی ها انجام میشه. یعنی پیامبر رحمت رو مدعیان زحمت دارن تبلیگری میکنند، نعمت رو به نقمت تبدیل کردند، دین رحمت رو به زحمت، دین نبوی رو به عموی و شیعه علوی رو به صفوی. مشکل در اینجاست که درد اصلی ما همین بد اخلاقی هاییست که به فکر انداخته مردم رو که چاره‌ای برای این آفت بزرگ بکنه.